شاروالی کابل به عنوان بزرگترین نهاد خدماتی و عملیاتی و همچنان به عنوان عضو برجسته اجرایی جلسات شش و نیم صبح همواره در تلاش است تا در تمام برنامه‌ها و استراتژی‌های نظم و توسعه شهری نظریات و دیدگاه‌های شهروندان را تمثیل نموده و از آنها بهره بگیرد. در هفته گذشته 38 مطلب در راستای تطبیق نظم شهری در فیسبوک شاروالی کابل به نشر رسیده است. مطالب یاد شده به شکل مجموعی مورد پسند بیش از 93,000 نفر قرار گرفته است و بیش از 3,200 نفر مطالب یاد شده را بازنشر یا شیر نمودند. در این حال بیش از 4,600 نفر ابراز نظر نمودند که از مجموع دیدگاه‌های ارائه شده 72% شهروندان حمایت خود را از برنامه‌های شاروالی کابل ارائه نمودند. 3.5% از اجرات شاروالی کابل در این هفته ابراز نارضایتی نمودند که بیش از 30% آنها دارای حساب‌های فیسبوک با نام‌های مستعار بودند. 1.5% نظردهندگان دست به رکیگویی زدند که بیش از 50% رکیگویان دارای حساب‌های فیسبوک با نام‌های مستعار بودند و 23% نظردهندگان دارای تبصره‌های پیشنهادی در مورد اقدامات این هفته شاروالی بودند. اکثریت تبصره‌های پیشنهادی قرار ذیل هستند. با گرم شدن هوا، تعداد زیادی از نظردهندگان در خصوص شروع کمپاین نهالشانی شاروالی کابل را مورد پرسش قرار دادند. هنوز هم مردم به شدت خواهان باز شدن سرک مقابل خانه آقای رحمانی رئیس فیلی ولسی جرگه و جمعه خان همدرد والی پیشین پکتیا شدند و این موضوع برایشان تازگی دارد. در این هفته نیز از آلودگی هوا شکایت خاصی وجود نداشت. بیش از 170 نظردهنده خواهان مدیریت ازدحام تاکسی ها در ساحه کوته سنگی خصوصا زیر پل کوته سنگی شدند. تعدادی از نظردهندگان از شاروالی کابل می‌خواهند تا به کسی اجازه ندهد تا دیوارهای شخصی و دولتی را به محل اشتهارات تبدیل کنند. در همین مدت 83 شکایت از طریق اپلیکیشن موبایلی شاروالی کابل دریافت شده است که در اسرع وقت برای حل آنها اقدام صورت گرفته است. شاروالی کابل همواره در صدد استفاده از دیدگاه شهروندان در تدوین برنامه‌های توسعه و نظم شهری در پرتو قوانین نافذه کشور است تا با همکاری شهروندان گامی در راستای ارتقای فرهنگ شهرنشینی و نظم شهری برداشته شود. شهروندان مسئولیت پذیر مالک شهر زیبا، منظم و قانونمند خواهند بود.